در این ویدیو قراره با 7 ماده غذایی که ممکنه برای شما کشنده باشن آشنا بشید و قرار خیلی تعجب کنید، چون خیلی از این مواد رو در زندگی روزمره هم استفاده میکنیم. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. سلام، من دکتر امیرحسین ربیع‌گراد هستم و خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از این کانال. و همچنین خیلی معطل نکنیم و بریم سراغ بررسی کردن این مواد غذایی. مورد اول، سیب زمینی های سبز. اگر شما دقت کرده باشید در یک سری از سیب زمینی ها یک قسمت های سبز رنگی وجود داره یا کل اون سیب زمینی سبز رنگه و خیلی از افراد به این دقت نمیکنن و براشون مهم هم نیست و میگیرن از اونها استفاده میکنن. اما باید بهتون این رو بگم که اون پیگمنت و رنگ سبزی که در این سیب زمینی ها به وجود اومده در اثر ترکیب شدن سولانین به اضافه کلروفیل و این ترکیب ایجاد نوروتوکسین ها در واقع مواد سمی هستند که میتونن به سلول ها و سیستم عصبی آسیب بزنن و مشکلات جدی بر این سیستم ایجاد کنن. و اگر به ازای هر کیلوگرم از بدنتون حدوداً 3 تا 6 گرم از این ماده وجود داشته باشه، میتونه به حالت کشنده و سمی در بیاد و یک سری علائمی رو برای شما ایجاد کنه. از این سری علائم میتونیم به حالت تهوع، سردرد، سرگیجه، خونریزی داخلی و فلج شدن و یا حتی در بدترین حالت هم میتونه به مرگ یک انسان منجر بشه. پس این مورد رو خیلی جدی بگیرید و از استفاده کردن از سیب زمینی هایی که دارای قسمت های سبز رنگ هستن به صورت جدی خودداری کنید. مورد دوم، جوز هندی. در جوز هندی چه به صورت پودر و یا چه به صورت میوه اون رو استفاده کنید، یک سمی به نام میریستیسین وجود داره که حدوداً 2 میلی گرم از اون میتونه باعث سردرد بشه و اگر 7.3 میلی گرم از اون رو استفاده کنید میتونه باعث بیهوش شدن و تو کما رفتن شما بشه. و جالبه بدونید که متاسفانه یک بچه 8 ساله در اثر خوردن 2 عدد جوز هندی در روز فوت کرده. مورد سوم، بادوم سبز خام یا بادوم هندی. خب خیلی از ما قبلا از این مواد خوردیم و حتی الان هم میخوریم. پس چرا واسه همون مشکل ایجاد نشده؟ چرا شما تو این لیست قرار دادید اینها رو؟ من اینجوری به این سوالا جواب میدم. استفاده کردن از این دوتا در حالت عادی و به مقدار کم و نرمال در طول روز هیچ مشکلی نداره و برای شما هیچ مشکلی هم ایجاد نمیکنه. اما اگر شما در مصرف کردن این مواد خیلی زیاده روی کنید و حدوداً 1000 عدد از این ماده که تقریبا میشه 1.5 کیلوگرم رو در یک روز مصرف کنید، میتونه عوارض خیلی جدی برای شما داشته باشه. چون در این دو تا ماده غذایی به مقدار خیلی کم سیانور وجود داره و زمانی که شما مقدار زیادی از اون رو استفاده کنید، این سیانورها جمع شده و میتونه برای شما مشکل جدی ایجاد کنن و یکی از مهمترین مشکلاتی که سیانور برای بدن وجود میاره تنگی نفس و اگه تنگی نفس خیلی شدید باشه میتونه موجب مرگ انسان هم بشه. خب اگر شما به جای استفاده کردن از خام این مواد برید اونها رو تفت بدید و سرخ کنید، تا حدود خیلی زیادی یا حتی کامل سیانور از بین میره و میتونید با خیال راحت مصرف کنید. پس 2 تا نکته مهم در مورد استفاده از این مواد. یک، اینکه سعی کنید در طول روز مقدار معقول استفاده کنید و مقدار استفاده روزانه‌تون به 1 کیلو نرسه. و 2، سعی کنید اونها رو تفت بدید و سرخشون کنید تا سیانور از بین بره. مورد چهارم، موردی که ممکنه در طول روز هممون از اونها استفاده کنیم اما از کشنده بودن اون خبر نداشته باشیم. لوبیای قرمزی که کم پخته شده. بهترین روش پخت این لوبیاها به صورت اینه که 5 ساعت روی گاز باشه، داغ بشه و گرم بشه و بعد از اون حدوداً نیم ساعت یا 30 دقیقه هم در حالت جوشیدن روی گاز قرار بگیره و این باعث میشه که ریسک سمی بودنش تا خیلی زیاد کم بشه و یا حتی از بین بره. اما اگر زمانی که شما این لوبیاها رو به صورت پخته نشده یا کم پخته شده استفاده کنید، میتونید تا 15 برابر ریسک سمی بودن اون رو افزایش بده و زمانی که این اتفاق بیفته میتونه منجر به چسبیدن گل‌های سفید و قرمز به هم دیگه بشه و از عوارض جانبی اونم میتونیم به اسهال، سردرد، تهوع و یا در موارد خیلی شدیدتر هم مرگ اشاره کنیم. مورد پنجم، برنج قهوه‌ای. این نوع برنج ها دارای سم آرسنیک هستند و میتونن به سرطان مثانه و بیماری های قلبی منجر بشن. این برنج ها زمانی که در خاک هستن و دارن رشد میکنن حدوداً 15 برابر بیشتر میان موادی که در سمزدایی استفاده شده رو جذب میکنن و اینجوری میتونن خیلی خطرناک باشن. مورد ششم هم موردیه که هممون در طول زندگی روزمرهمون استفاده میکنیم. همبرگر و گوشت هایی که به خوبی پخته نشدن.
ببینید در مصرف و انتخاب گوشت دو نکته خیلی اهمیت داره. یک، اینکه کیفیت اون گوشت خیلی بالا باشه و از استفاده کردن از گوشت‌های بی‌کیفیت به اسم ارزون بودن سعی کنید دوری کنید. و دو، اینکه اون گوشت باید به خوبی پخته شده باشه، چون گوشت هایی که بی‌کیفیت باشن و همچنین خوب پخته نشده باشن و درونشون خون وجود داشته باشه میتونن دارای باکتری اکولی باشن که در بدن انسان میتونه به وروتوکسیژنیک تبدیل بشه و باعث آسیب رسیدن جدی به کلیه ها، عفونت، سپسیس و یا حتی مرگ بشه. پس دو تا نکته که در مصرف گوشت باید خیلی بهش دقت کنیم: یک، کیفیت بالایی داشته باشه، دو، به خوبی پخته شده باشه و درونش خونی وجود نداشته باشه. مورد آخر و هفتم، هسته گیلاس. طبیعتا کسی این کار رو نمیکنه، اما ممکنه زمانی که شما گیلاس رو میل میکنید، نوش جان میکنید، هستش رو هم قورت بدید. و در هسته های گیلاس ماده‌ای به نام هیدروژن سیانور وجود داره که برای مثال سمی بودنش میتونم اینجوری بهتون یک مثالی بزنم. ببینید تقریبا اگر شما فردی 48 کیلویی باشید، برای اثر خیلی بد و جدی گذاشتن روی بدنتون فقط کافیه 20 میلی گرم از این هیدروژن سیانور توی بدنتون وجود داشته باشه تا آسیب خیلی جدی بهتون بزنه. و از علائمی که میتونه ایجاد کنه دردها و آسیب‌های معده و یک سری علائم جدی‌تر و حتی در بدترین حالت هم میتونه منجر به مرگ انسان بشه. خب دو تا ویدیو مکمله این ویدیو روی تصویر مشاهده میکنید که حتما بهتون توصیه میکنم اون ویدیوها رو هم ببینید و نهایت استفاده رو ببرید. مرسی که همراهی میکنید. روزتون بخیر.